از همین لحظه بدون. این ویدیو مسیری رو بهت نشون میده که اگه درست استفاده کنی از این به بعد هر حرکت، هر تصمیم و هر ملاقات مهمت رو با آرامش برمیداری و همزمان خودت رو توی جریان موفقیت میندازی. خیلیا فکر میکنن مشکلشون زمانه. میگن کاش وقت بیشتری داشتم. کاش ساعتهای روز طولانی تر بود. اما حقیقتی هست که کمتر کسی بهت میگه. مشکل تو کمبود زمان نیست. مشکل تو کمبود انرژیه. در این ویدیو میفهمی چرا انرژی تو حتی قبل از کلماتت روی دیگران اثر میذاره. چرا وقتی این انرژی رو فعال کنی نه فقط تصمیمات واضح تر میشن بلکه حضورت هم تغییر میکنه. و بعد ما سراغ چیزی میریم که کمتر جایی دربارش میشنوی. دانشی که هم در کتاب‌های ممنوعه بلاواتسکی پنهان شده و هم در تحقیقات علمی جو دیسپنزا روی مغز و نوروساینس آشکار شده. بلاواتسکی میگفت انسان درون خودش نیرویی داره که اگر فعال بشه میتونه واقعیت بیرون رو تغییر بده. جو دیسپنزا با دستگاه‌های اسکن مغزی نشون داد که وقتی ذهن و احساس همزمان متمرکز میشن، مغز واقعاً تغییر میکنه و بدن وارد حالتی میشه که انگار آینده همین حالاست. و انیشتین ساده ترین و عمیق ترین جمله رو گفت: همه چیز انرژیه، همین و بس. این ویدیو درباره همین نقطه تلاقیه. جایی که دانش ممنوعه، علم امروز و نبوغ نابغه ها به یک چیز مشترک میرسن. اگر انرژی درونت رو فعال کنی، میتونی هر ملاقات، هر تصمیم و هر حرکت رو به نفع خودت تغییر بدی. و در انتهای همین ویدیو تو رو وارد یک تمرین ویژه میکنم. تمرینی ساده اما عمیق که ترکیبی از تنفس درست، تمرکز ذهنی و تصویرسازی قدرتمنده. چیزی که در کمتر از چند دقیقه میتونه انرژی پنهان درونت رو بیدار کنه و کاری کنه که هم آرامتر بشی و هم حضورت قوی تر بشه و دیگران ناخودآگاه تحت تأثیرت قرار بگیرن. شاید این رو تجربه کردی وقتایی که 8 ساعت کار میکنی ولی خروجیت چیزی نزدیک صفره. یه روز دیگه ولی توی 2 ساعت کارهایی میکنی که زندگی تو تغییر میده. اما اینجا چی فرق کرده؟ زمان که همون زمانه. تفاوت توی سطح انرژی توه. علم عصب شناسی میگه مغز ما با چرخه های انرژی کار میکنه. ما هر 90 دقیقه وارد یه مدار تازه میشیم. یا تیز و خلاقیم یا کند و بی‌حوصله. و عرفان قدیم میگه انسان خودش یک میدان انرژیه. معبدی زنده که وقتی درست کوک بشه میتونه حتی واقعیت بیرونت رو تغییر بده. پس راز اصلی اینجاست. قبل از هر تصمیم یا حرکت تو باید انرژی خودت رو روشن کنی. نه فقط برای اینکه تمرکز داشته باشی، بلکه برای اینکه حضورت تغییر کنه. چشمها، صدا، حرکات، همه به طور ناخودآگاه حامل اون انرژی میشن. و اینجاست که دیگران واکنش متفاوتی نشون میدن. راهها باز میشن و مسیر موفقیت هموار میشه. حالا ازت میپرسم، تا حالا به جای اینکه تقویم و ساعتت رو تنظیم کنی، فکر کردی چطور انرژیت رو تنظیم کنی؟ اگر جوابش نباشه، این ویدیو میتونه نگاهت رو برای همیشه عوض کنه. بیا صادق باشیم. خیلی وقتا شکست نمیخوریم چون بلد نیستیم. ما شکست میخوریم
چون پر انرژی حاضر نمیشیم. میری توی یه جلسه مهم یا مقابل آدمی که خیلی برات مهمه. یهو دستت عرق میکنه، گلوت خشک میشه، ذهنت قفل میکنه، زبونت بند میاد یا پرت و پلا میگی. این یعنی انرژیت به جای اینکه جمع و متمرکز بشه، پخش و فراری شده. پس سوال اینه: چطور قبل از هر ملاقات یا تصمیم این انرژی رو جمع کنیم؟ اول بدن. نوروساینس میگه وقتی شونه‌هات بازه و نفس‌هات عمیق، مغز هورمون اعتماد به نفس ترشح میکنه. فقط 2 دقیقه صاف ایستادن، دم از بینی، بازدم طولانی از دهان میتونه ضربان قلبت رو آروم کنه و سیگنال قدرت به مغزت بفرسته. دوم، ذهن. یادت انیشتین گفت تخیل از دانش مهمتره؟ این فقط شعار نبود. چون مغز وقتی تصویری از موفقیت میسازه، همون مدارهای عصبی رو روشن میکنه که در لحظات واقعی موفقیت روشن میشن. پس وقتی قبل از ملاقات 30 ثانیه چشماتو میبندی و تصویر میسازی، در واقع مغزت رو برای موفقیت تمرین میدی. و حالا انرژی پنهان. بلاواتسکی میگفت انسان یک میدان نورانیه و این میدان قبل از کلمات تو با دیگران حرف میزنه. یعنی همون لحظه که وارد اتاق میشی، قبل از اینکه حتی سلام کنی، انرژی تو خونده میشه. اگر پر از اضطراب باشی، بقیه ناخودآگاه حس میکنن. اگر پر از اعتماد و آرامش باشی، فضا با حضورت تغییر میکنه. پس قانون سادش اینه که هر وقت بلهره گرفتی، بدنتو صاف کن. 3 نفس عمیق بکش. تصویر موفقیتت رو بساز و بگذار انرژیت به بیرون بتابه. این به نظر ساده میاد، ولی همون راز بزرگیه که خیلیا هیچ وقت بهش توجه نمی کنن. حالا سوال من از تو اینه: اگه بدونی فقط با 1 دقیقه آماده سازی میتونی نتیجه کل روزت رو عوض کنی، چرا تا حالا این کارو نکردی؟ حالا شاید بپرسی این که گفتی بدن رو صاف کن، نفس بکش، تصویر موفقیت بساز، خب چرا این کارا واقعا جواب میده؟ این فقط یه تکنیک ساده است یا پشتش علمی هم هست؟ اول بذار تو با علم شروع کنیم. مغز ما انعطاف پذیره. به این خصوصیت میگن نوروپلاستیسیتی. یعنی هر تجربه‌ای، هر فکری و حتی هر تصویری که توی ذهنت میسازی، مدارهای مغزت رو دوباره سیمکشی میکنه. وقتی مدام ترس رو تصور میکنی، مدار ترس قوی تر میشه. وقتی موفقیت و آرامش رو تجسم میکنی، مدار اعتماد و تمرکز فعال میشه. برای مغز، تصویر درونی و واقعیت بیرونی خیلی وقتا تفاوتی نداره. جو دیسپنزا اینو 1 قدم جلوتر برد. اون میگه وقتی فکر و احساس با هم تغییر کنن، بدن شروع میکنه آینده رو از قبل تجربه کردن. یعنی اگه همزمان با تصویر موفقیت حس شوق یا آرامش رو هم وارد کنی، مغزت باور میکنه که اون اتفاق همین حالا داره میافته و بدن تو خودش رو با اون آینده هماهنگ میکنه. اما راز قدیمی تر رو بلاواتسکی میگه. او معتقد بود انسان فقط یک موجود مادی نیست. ما یک میدان انرژی داریم. چیزی که او بهش میگفت پرده نورانی روح. این میدان قبل از کلماتت با دیگران حرف میزنه. وقتی درونت پر از ترس و آشوب باشه، این پرده تیره میشه. وقتی درونت آرام و روشن باشه، این پرده مثل آینه نور میدرخشه و اطرافیانت بدون اینکه بفهمن چرا، به تو جذب میشن و تو رو جدی تر میگیرن. پس حالا میفهمی چرا 1 دقیقه آماده سازی میتونه همه چیز رو تغییر بده. این فقط آرام کردن ذهن نیست.
این یعنی مغزت دوباره سیم کشی میشه. بدنت سیگنال قدرت میفرسته و میدان انرژیت روشن میشه. و اون لحظه است که واقعیت بیرونی هم مجبور میشه با تو هماهنگ بشه. شاید تا حالا بهش دقت نکرده باشی، ولی اولین چیزی که دیگران درباره تو میفهمن حرفات نیست. نه، حتی ظاهر بیرونیت هم نیست. اولین چیزی که ناخودآگاه همه حس میکنن انرژی توه. به این فکر کن، تا حالا وارد اتاقی شدی که یک نفر حتی بدون اینکه چیزی بگه همه نگاه ها رو به خودش جذب کرده؟ یا برعکس، کسی وارد میشه و فضا سنگین میشه حتی اگه لبخند بزنه؟ این یعنی میدان انرژیش قبل از کلماتش پیام رو فرستاده. علم عصب شناسی میگه بدن ما پر از نورون‌های آیینه‌ایه، یعنی ناخودآگاه احساس و انرژی طرف مقابل رو کپی میکنیم. برای همین اگه تو پر از دلهره باشی، دیگران هم ناخودآگاه مضطرب میشن. اما اگه آرامش و اعتماد از تو بتابه، طرف مقابل بدون اینکه بدون چرا تو رو جدی‌تر و قابل اعتمادتر میبینه. بلاواتسکی همین رو به زبون دیگه گفته بود. انسان یک حاله‌ای زنده است و این حاله همیشه قبل از زبان او با جهان صحبت میکنه. پس وقتی قبل از ملاقات یا تصمیم گیری انرژی خودت رو روشن میکنی، نه فقط ذهنت آماده میشه، بلکه ظاهر و حضورت هم تغییر میکنه. صدات محکمتر میشه، چشمات برق دیگه‌ای پیدا میکنه، حتی کوچکترین حرکاتت معنی دارتر میشن. و این همون لحظه است که دیگران حس میکنن با کسی روبرو شدن که مطمئنه، متمرکزه و در مسیر درسته، حتی اگه چیزی نگفته باشی. حالا یه سوال، میخوای وقتی وارد هر اتاقی میشی انرژی طوری باشه که قبل از کلماتت همه بفهمن تو آماده ای؟ یا میذاری دلهره و ترس پیام رو به جای تو بفرستن؟ اینجا نقطه‌ایه که ماجرا جالب تر میشه. وقتی انرژی درونت رو روشن میکنه، این فقط تو نیستی که تغییر میکنی. جهان اطرافت هم شروع میکنه به جواب دادن. به این دقت کن. تا حالا شده به چیزی فکر کنی، بعد همون روز یه نشونه ازش ببینی؟ عدد تکراری روی ساعت، یه جمله تصادفی از غریبه، یا حتی یه پیام که انگار دقیقاً برای تو فرستاده شده. خیلی ها اینو تصادف میدونن، اما حقیقتش اینه که انرژی تو با میدان بزرگتر جهان هم فرکانس شده. جو دیسپنزا میگه وقتی ارتعاش درونت رو عوض کنی، واقعیت بیرونی مجبور میشه خودشو باهات هماهنگ کنه. و بلاواتسکی قبل‌تر گفته بود نشانه ها گفتگوی خاموش جهانن. اگر گوش کنی همیشه تو رو راهنمایی میکنن. پس این نشونه ها تصادفی نیستن. اینها سیگنال های جهانن، جواب به انرژی جدیدی که تو فرستادی. حالا این سوال را از خودت بپرس. چند بار تا حالا نشونه ها رو نادیده گرفتی؟ چند بار صدای جهان رو شنیدی ولی فکر کردی فقط خیاله؟ واقعیت اینه که وقتی انرژیت رو فعال میکنی، وارد یک گفتگوی نامرئی با جهان میشی. تو میفرستی، او جواب میده. و اگه گوش بدی، مسیرت خیلی روشن‌تر میشه. پس دفعه بعد که ناگهان یک فرصت عجیب جلوی پات قرار گرفت، به جای شک یک لحظه لبخند بزن. این همون جهانه که داره میگه شنیدم و دارم مسیرت رو هموار میکنم. حالا وقتشه که این مسیر رو خودت تجربه کنی. یک تمرین کوتاه اما قوی. تمرینی که میتونه قبل از هر تصمیم یا ملاقات انرژی تو رو شعله ور کنه. اول صاف بشین یا بایست. شونه‌هاتو آزاد کن. قفسه سینه رو کمی باز کن. انگار میخوای به جهان نشون بدی که آماده ای. حالا به سراغ تنفس میریم. 3 دم و بازدم معمولی بگیر.
فقط برای رها شدن. و بعد وارد الگوی اصلی شو. از بینی 4 شماره نفس عمیق بکش. تصور کن داری نور طلایی رو وارد و ریحات میکنی. 4 شماره نفس رو نگه دار. در این مکث کوتاه حس کن انرژی در مرکز بدنت جمع شده. حالا از دهان با قدرت 5 شماره بازدم کن. تصور کن داری هر تردید، هر ترس، هر خجالت رو بیرون میفرستی. این سیکل رو 5 بار تکرار کن. با هر دم انرژی وارد میشه. با هر بازدم موانع پاک میشن. حالا چشماتو نیمه بسته نگه دار. در ذهنت تصویری بساز از چیزی که قرار انجام بدی. اون جلسه، اون تصمیم یا حتی اون گفتگوی مهم. خودتو ببین. آرام، مطمئن، با چهره‌ای روشن. انگار درونت مثل یک چراغ درخشان شده. حالا یک جمله ساده رو با خودت زمزمه کن. انرژی من روشنه. من آماده ام و جهان داره با من هماهنگ میشه. همین. کمتر از 2 دقیقه طول کشید، اما بدنت پر از اکسیژن شد. ذهنت شفافتر شد و انرژی درونت روشن شد. هر بار که این تمرین رو انجام بدی، نه تنها تو آماده تر میشی، بلکه دیگران هم ناخودآگاه حضور متفاوتت رو حس میکنن. نکته خیلی مهم اینه که جمله تأکیدی فقط یک کلمه نیست. باید چیزی باشه که وقتی تکرارش میکنی تمام وجودت بلرزه و باور کنی. من چند نمونه رو در کپشن گذاشتم. یکی رو انتخاب کن. همونی که بیشتر با تو، با شرایطت و با خواستت هماهنگه. و حتی میتونی کلماتش رو تغییر بدی تا جایی که وقتی میگی حس کنی واقعاً از اعماق وجودت میاد. این راز ساده رو به کار ببر. هر بار قبل از تصمیم یا حرکت جملت رو تکرار کن. این همون کلیدی میشه که انرژی درونت رو روشن میکنه و جهان بیرون خودش رو با تو هماهنگ میکنه. در آخر یادت باشه تو همین الان یک ابزار در دست داری. ابزاری که ساده به نظر میاد اما میتونه سرنوشتت رو عوض کنه. هر بار که قبل از تصمیم، قبل از ملاقات یا حتی قبل از یک حرکت کوچیک این انرژی رو در خودت فعال کنی، جهان بیرون شروع میکنه با تو هماهنگ شدن. این فقط تمرین تنفس نیست. این یعنی دوباره فرمان رو از ترس و دلهره پس میگیری. یعنی به جای اینکه قربانی شرایط باشی، خالق مسیرت میشی. همونطور که بلاواتسکی میگفت، انسان وقتی به انرژی درونش آگاه بشه، پرده ای از نور بر جهان میافکنه. و جو دیسپنزا هم تأکید میکرد، ذهن و بدن وقتی در یک فرکانس جدید قرار بگیرن، آینده‌ای تازه میسازند. پس از این لحظه به بعد، هر بار که به سراغ کاری میری، یادت بیار که تو فقط یک انسان معمولی نیستی که وارد اتاقی میشه. تو یک میدان انرژی زنده‌ای و همین میدان قبل از کلماتت واقعیت رو برای تو شکل میده. این راز رو با خودت نگه دار و امتحانش کن. هر بار قبل از هر تصمیم یا حرکت مهم جملت رو تکرار کن. این کلید ساده انرژی درونت رو روشن میکنه و واقعیت بیرون خودش رو با تو هماهنگ میکنه.
اگر این ویدیو برات مفید بود حتما لایک کن و برای دیدن ویدیوهای بعدی سابسکرایب رو فراموش نکن. و حالا یه سوال، تو چه جمله تأکیدی رو انتخاب کردی؟ یا اگر جمله مخصوص به خودت ساختی همین پایین در کامنت ها بنویس. شاید الهام بخش کسی دیگه هم باشه.